میدونی ورزش هوازی چیه و چرا اینقدر مفیده؟ بیا تا بهت بگم. من مبینه هستم و امروز میخوام راجع به یکی از مهمترین فعالیت‌های بدن که برای سلامت قلب و ذهن فوق‌العاده است صحبت کنم. ورزش هوازی یا همون کاردیو. احتمالاً اسمش زیاد شنیده باشین ولی شاید ندونین که چی باعث میشه که این فعالیت انقدر برای بدن مفید باشه. ببینید این ورزش ها جز اون دسته از فعالیت هایی که ضربان قلب و تنفس را تا یه حد نسبتاً طولانی بالا نگه میداره، مثل طناب زدن، شنا کردن، رقصیدن، دویدن و یا حتی پیاده روی های سریع. ببینید زمانی که ما این فعالیت رو انجام میدیم بدنمون برای تولید انرژی به اکسیژن بیشتری نیاز داره. برای همینم دستگاه تنفسی و قلبی ما فعالتر میشه تا اکسیژن بیشتری به عضله ها برسونه. به همین دلیل هم هست که بگیم فعالیت های هوازی میگن. و این نکته هم بهتون بگم، این ورزش فقط برای لاغری نیست، در واقع برای سلامتی عمومی بدن بسیار بسیار ضروریه. خب بریم ببینیم که این فعالیت ها چرا برای بدن ما مفیدن. زمانی که ما ورزش هوازی انجام میدیم قلب ما قوی تر پمپ میکنه و گردش خون بهتر میشه، فشار خون تو بدنمون کاهش پیدا میکنه و همچنین خطر سکته قلبی و مغزی کم میشه. اگر بخوام بهتون بگم، به خاطر اینکه زمانی که ما داریم ورزش هوازی انجام میدیم ریه‌مون اکسیژن بیشتری دریافت میکنه، به خاطر همین ما تنفس عمیق‌تر و کارآمدتر داریم و همین تنفس عمیق توی کارهای روزمره‌مون خیلی به ما کمک میکنه. روی خلق و خومون تاثیر داره، به خاطر اینکه هورمون دوپامین و اندورفین ترشح میکنه، باعث شادی بیشتر و انگیزه بیشتر توی زندگیمون میشه و همچنین باعث میشه که ما حافظه و تمرکز بهتری داشته باشیم، خواب با کیفیت تری داشته باشیم و همچنین روی متابولیسم بدنم خیلی تاثیر داره. زمانی که شما ورزش هوازی انجام میدین، هم در حین تمرین هم بعد از تمرین بدن در حال کارسوزی بیشتری هستش و همچنین چربی های ذخیره شده در بدن رو سریعتر میسوزونه و همین باعث میشه که شما وزنتون در واقع باعث کنترل وزن میشه و همچنین در طول روز کلا سوخت و ساز بدن رو بسیار زیاد بالا میبره. این فعالیت های هوازی باعث افزایش استقامت بدن و همچنین انرژی روزانمون میشه. زمانی که ما به صورت منظم این فعالیت ها رو انجام میدیم باعث میشه که سیستم قلبی عروقی کارآمدتری داشته باشیم و در طول روز کمتر احساس خستگی بکنیم. به طور کلی سیستم ایمنی بدن و سلامت عمومی بدن رو بالا میبره و باعث میشه ما بدن مقاومتری در مقابل ویروس ها و بیماری ها داشته باشیم و همچنین برای پیشگیری دیابت نوع 2 هم بسیار مؤثره، چون حساسیت سلول ها به انسولین رو بالا میبره و باعث کنترل قند خون میشه. اگر جز اون دسته افرادی هستین که این فعالیت به صورت منظم و حرفه‌ای انجام میدین که بسیار هم عالیه. اگر نه تازه کار هستین اصلا نگران نباشید، میتونید با شنا کردن، دوچرخه سواری، طناب زدن و یا حتی پیاده روی هایی که سرعتش یک مقدار از حالت نرمال بیشتر باشه، دویدن های آرام و یا حتی رقصیدن توی منزلتون شروع کنید. اگر بتونید این فعالیت رو 2 الی 3 بار در هفته هم انجام بدین که بسیار عالیه. من توصیهم به شما اینه که واقعا فعالیت های هوازی رو توی روتین زندگیتون بذارین، چون واقعا یکی از ارزشمندترین دارایی های ما سلامتیه. امیدوارم هر کجا که هستین سلامت و شاد باشید. خدا نگهدار.